دیگر میگه من طاقت نکردم. ایمانداری مصعب را که دیدم میگه دیگر گریان شدم. رسول اکرم میگوید وقتی میگه اندک روز از بین گذشت به ناگاه اعلان جنگ شد که فردا یک قبیله با شما اعلان جنگ دارد. رسول الله همه صحابه ها را میگه خبر کردم. فردا میگه به میدان جنگ وقتی که در آمدیم بیرق میگه مصعب گرفت. این بیرق برداشتن البته کار خیلی یک آدمی به غیرت در کار است که بیرق بردارد. بیرق برداری این نشانش همین است که یعنی دل مسلمان ها را باز قوت زیادتر میکند، روحیه مسلمان را به قوت میکند. میگه نگاه کردم که همون بیرق در دستش است و میگه بی نهایت جنگاوری میکرد. به ناگاه میگه همون دستی که بیرق داشت میگه از دست یک مشرک زده شد. لکن میگه مصعب ایمانی که کاملی که در وجودش جوش میزد در دست دیگریش میگه بیرق داشت و پیش میرفت تا که مردم مسلمان میگه روحیش نافتاد با پیش حرکت میکرد. میگه وقتی میگه با پیش میرفتیم نگاه کردیم این دفعه که دست دیگری مصعب میگه زده شد. لکن مصعب خدا رحمت مغفرتش کند ایمان کامل که بود، اسلام اساسی که در وجودش جوش میزد، حضرت میگه همین دستهای چلاقی که داشت میگه پر از خون در پیش بر میگه همون بیرق داشتگی بود و با پیش میگه با یک صدای پست آواز میداد با پیش میرفتن. به ناگاه میگه رسول الله میگه دیگر جای نبود که ما پشتیبانی مصعب کنم زیرا که همه احاطه ما مشرکا بود. به نام میگه خنجر میگه در شکم همین مصعب زده شد که میگه بیرق از دست مصعب میگه به زمین زد. من فرمان دادم که یک صحابه بیرق بردارین تا که روحیه مسلمان ها شکسته نشود. میگه بیرق در دست دیگر صحابه زد میگه بالا برداشتن. وقتی میگه بود چی جنگ گشته آمدیم همون شالچه همون گلیمی که در پشتش پرتافتگی بود خواستیم از همون کفنش کنیم. همین بچه‌ای که در یک ناز و نعمت تولد شدگی، همین بچه‌ای که بهترین لباسی پدرش می پوشید، همان میگه گلیم وقتی که از بالا می پرتاییم زانه های مصعب نمایان می شود، از پایان پرتاییم بالای سرش نمایان می شود. صحابه گفتن یا رسول الله را چگونه کفن کنیم؟ رسول الله میگه فرمان دادم بالای سرش پوشانیم و پایان پاش یک توده خار میگه آوردیم محکم کردیم و همت میگه در گور جاش کردیم. صحابه را محبت شوید.